بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در رابطه به برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستا، این برنامه هدف ما است که در رابطه به کائنات خداوند، مخلوقات خداوند که در چهاربر ما قرار دارد، در او باندیشیم و اسرار این جهان را بدانیم و نتیجتاً به این واقعیت برسیم که این جهان زیبا پروردگار زیبایی دارد و خالق یکتای هست که این جهان به این زیبایی آفریده. و چون که اگر ما قرآن عظیمشان از اول تا آخر تلاوت کنیم و در او باندیشیم، میبینیم که خداوند متعال در آیات مختلف و در سوره های مختلف انسان را متوجه ساخته است تا در این جهان باندیشد، در چهاربر خود باندیشد. این اندیشیدن در جهان برای عموم انسان ها و بشریت است که اگر انسان مؤمن نبود، مسلمان نبود، به خداوند ایمان نداشت، این اندیشیدن اون را وادار می کند تا به خداوند متعال ایمان بیاورد. به خاطر از اینکه این فیصله عقل هست و تقاضای عقل هست که هر مخلوقی که در جهان هست خالقی دارد و این جهان بدون خالق ناممکن هست که به این زیبایی و به این نظم به پیش برود. بعد دوم اندیشیدن انسان، قسمی که قرآن از میشان تقاضا کرده است، برای مؤمنان هست. اگر یک کافر در این جهان می اندیشد، به خاطر ازیست که خالق جهان بشناسد و به او ایمان بیاورد و به پرستش و بندگی از او بپردازد. اما اندیشیدن مؤمنان در جهان به چه مفهوم است؟ به این مفهوم است که اگر مؤمنان در جهان اندیشیدند و در کائنات خداوند تدبر کردند، ایمانشان تقویه می شود، عقیدهشان راسخ می شود و توکلشان به خداوند بیشتر و بیشتر می شود. این است هدف کلی ما از این برنامه های اسلامی و دینی و قرآنی. دوستان، ما کوشش میکنیم که در برنامه های خود یکی از موضوعات که مربوط می شود به جهان، به کائنات الهی، به مخلوقات خداوند، اگر او آفاقی باشد یا در جهان علوی قرار داشته باشد یا در جهان سفلی، همش مخلوقات خداوند است. ما را وادار به این میکند که در اونها باندیشیم و بنده هم کوشش میکنم که یکی از همین موضوعات خدمت شما عرض بکنم. امروز موضوع بسیار مهمی است که او را انشاءالله خدمت شما عزیزان عرض میکنم. در رابطه به اخترشناسی یا ستاره شناسی یا علم فلک، خداوند متعال زمانی که انسان در این جهان آفرید، در آغاز انسان هیچ چیز نمیدانست و با این پیشرفت و ترقی که امروز انسان دارد، دیروز انسان نداشت. در برهه های گذشته و در زمانه های قدیم انسان آنقدر توانایی و علم و پیشرفت و ترقی را نداشت که امروز دارد. اونها در مراحل ابتدایی زندگی قرار داشتند و به مو شکل ساده زندگی خود را به پیش می بردند و از وسایلی که در چهاربرشان قرار داشت از او استفاده می کردند.
اما امروز انسان در اوج علم رسیده هست. یعنی انسان به مراحل ابتکار و اختراع و علم رسیده است که بعضی اوقات از تصور انسان بلند می باشد که چقدر خداوند متعال انسان قدرت و توانایی علمی داده است که در این جهان به این پیشرفت و ترقی دست داده است. بعضی اوقات انسان تعجب می کند، ولی جای تعجب نیست. هر چیز ممکن هست. هر چیزی که ما مشاهده می کنیم او خیال نیست بلکه حقیقت هست و ثمره علم انسان ها و بشریت هست. ثمره علم و اختراعات بشریت هست. موضوع دوستان اخترشناسی یا علم فلک. در قدیم زمان که خداوند متعال انسان را آفرید، انسان فطرتاً به این علاقه دارد که در هر چیز باید باندیشد، در هر چیز فکر بکند. یک غریزه فطری است در انسان. این چیز به کدام اساس حرکت میکند، چی ویژگی دارد، از درون و از بیرون چی مواصفات دارد. این یعنی یک حالت غریزوی است در انسان، یک حالت فطری است در انسان که باید در جهان باندیشد. انسان از قدیم زمان، از آغاز خلقتش به علم فلک توجه نمود، چرا که انسان بالای زمین زندگی میکرد، ولی مافوق خود را انسان چی دید؟ یک آسمان نیلین پهناور دید که انسان در روی زمین زندگی میکند، ولی بالای انسان در این جهان یک چیز دیگری هست، یک مخلوق دیگری است که او را آسمان میگویند. آسمان نیلین و آسمان زیبا. و خداوند متعال این آسمان را مملو از ستاره ها و اجرام سماوی آفریده است. این آسمان خداوند متعال مملو از ستاره ها و اجرام سماوی آفریده است. و در این آسمان بزرگ کهکشان هایی است که مجموعه های ستاره ها را تشکیل می دهد. میلیون ها بلکه میلیاردها ستاره در هر کهکشان قرار دارد. این انسانی بود که آهسته به مرور زمان جهان فضا را شناسایی نمود و علمی که به جهان فضا تعلق داشت به او آهسته دسترسی پیدا کرد. تصور انسان در قدیم زمان چی بود دوستان؟ میبینین آل ما یک نوع تصور داریم در رابطه به جهان، ولی در قدیم زمان که انسان‌ها یک زندگی خیلی ساده و ابتدایی داشتن، تصور اونها چی بود در رابطه به همین جهان علوی؟ مثلا آسمان است، در آسمان در روشنی روز آفتاب طلوع می کند. وقتی که آفتاب غروب کرد یک چیز دیگه طلوع می کند که او چیز او را مهتاب می گویند. و با مهتاب ستاره هایی است که در آسمان می درخشد. ستاره های مختلف است که در آسمان می درخشد. و خداوند متعال در رابطه به ستاره چی فرموده است؟ فرموده است که ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. ما آسمان دنیا را به چراغ ها زیبا ساختیم. آسمان دنیا را به چراغ ها زیبا ساختیم. مصابیح جمع مصباح است. مصباح در زبان عربی به معنای چراغ هست و چراغ ما شما همون آله است که
در شب او را مردم روشن میکنن و چاربر همین انسان روشن می شود. به خاطر روشنی شب از او استفاده میکنن، چراغ. و در زبان عربی او را مصباح میگوین و یا در بعضی مثلا بعضی مردم او را فانوس میگوین. فانوس یا مصباح کلش به معنای چیست؟ چراغ. چراغ به معنی است که روشن میکند. در چی وقت؟ در تاریکی. اگر شما یک چراغ بگیرین در روز روشن، او را روشن کنید، هرگز از او روشنی بیرون نمی شود. شاید شما روشنی از او را هم نبینین، در حالی که اگر همو چراغ در شب روشن کنین میبینین که چقدر مسافات دور روشن میسازد. چون که در روز روشنی آفتاب آنقدر قویتر هست که چراغ نمیتواند روشنی آفتاب چی بکند، از او که قوی تر باشد یا روشنیش ویژگی تر باشد. لذا دوستان عزیز، در قدیم زمان انسان تصورش در رابطه با جهان چی بود؟ مثلا وقتی که انسان نگاه میکرد به آسمان، میدید که در آسمان چی هست؟ تنها 3 چیز میدیدن. در روز آفتاب، در شب مهتاب و ستاره ها بس. وقتی که یک تغییر در ستاره ها رخ میداد، تغییر یا در جهان رخ میداد همانند آفتاب گرفتگی یا مهتاب گرفتگی که او را خسوف و کسوف میگوین. کسوف الشمسی و خسوف القمر. کسوف الشمس یعنی آفتاب گرفتگی، خسوف القمر یعنی مهتاب گرفتگی. وقتی که آفتاب گرفته میشد یا مهتاب گرفته میشد، چه معنی گرفتن؟ یعنی روشنیش خیره میشد یا کاملا پوشیده میشد. شما شاید دیده باشین خسوف و کسوفه. مثلا گرفتن آفتاب چیست؟ ایست که در روز روشن یک قسم پرده در مقابل نور آفتاب میآید، یک پرده سیاه که آفتاب سیاه میسازد. این کسوف میگوین. و خسوف چرا میگوین؟ خسوفی رو میگوین که در وقت شب، خصوصا وقتی که مهتاب به مرحله بدر برسد. بدر یعنی به قرص کامل که او را شب 14 هم میگوین. وقتی که شب 14 شود از ماههای قمری، اینجا مهتاب به مرحله تکاملی میرسد، یعنی قرص کامل میشود، یعنی نورش کاملا بیشتر و بیشتر میشود. وقتی که این مهتاب گرفته شد، یعنی یک پرده سیاه در پیشروی مهتاب قرار میگیرد که ما انسان ها او را چی میگیم؟ او را خیره میبینیم، ولی که خیره حتی بعض اوقات آنقدر گرفته میشود که کاملا او را میپوشاند. مهتاب یا آفتاب، همین سیاهی کاملا مهتاب یا آفتاب چی میکند؟ میگیرد، از دید ما پنهان میشود. این چی بود؟ خسوف و کسوف بود. تصور انسان در رابطه با خسوف و کسوفی که در جهان رخ میداد چی بود؟ در قدیم زمان ما صحبت میکنیم. میگوید انسانات تصورشان این بود که این حالتی که در جهان رخ داده هست، این در حقیقت یک زنگ خطری هست. این گرفتگی آفتاب و یا گرفتگی مهتاب یک زنگ خطری هست و چی است؟ و او را یک نوع تشاؤم فکر میکردن، یعنی بدفالی. او را یک نوع بدفالی و تشاؤم فکر میکردن انسان، و فکر میکردن که از طرف آلههشان، یعنی خدایانی که اونها به عقیده داشتن، این سبب قهر و غضب خدایانشان شده است. وقتی که خدایانشان به قهر می آید، این حالت در جهان رخ می دهد. اونها با چی عکس العمل نشان می دادن؟
عکس العملشان ای بود که وقتی که این حالت در جهان رخ میداد اونها قربانی میکردن، حیوانات ذبح میکردن. مثلا ما مسلمان ها وقتی که عید قربان میشد قربانی میکنیم، یا مثلا یک چیز دیگه است که او را عقیقه میگویم، عقیقه یک فرزند خدا بر انسان میدهد، او باید یک گوسفند یا 2 گوسفند ذبح بکند، این را قربانی میگوین. یعنی ذبح کردن یک حیوان، حیواناتی که گوشتش حلال هست. در قدیم زمان وقتی که این حالت در جهان رخ میداد اونها عاجل قربانی میکردن و میگفتن که آلهه ما به قهر آمده است. یعنی تقریبا امی تحولی که در جهان میداد اونها او را به فال بد می نگرستن، به فال بد او را می دیدن که چرا این تحول در جهان آمد؟ حتما آلهه ما یا خدایان ما به قهر شده است. پس به خاطر رضامندی خدایان ما اونها به خدا عقیده نداشتن. امی آفتاب و مهتاب خدای خود قرار چی می دادن. بعضی آفتاب پرست بودن، بعضی مهتاب پرست بودن، بعضی ستاره پرست بودن. فکر میکنه که خدایشان است. وقتی گرفته میشد، تغییر می آمد، اونها تصورشانی بود که خدای ما به قهر آمده، ما باید دوباره خدای خدا راضی بسازیم. پس راضی ساختن خدایشان به چی میشد؟ به این میشد که اونها قربانی میکردن و از او پوزش میخواستن که شاید ما مرتکب جرم و جنایت شدیم، مرتکب گناه شدیم. بعد از او اونها امی تصور میکردن تا که این حالت در جهان دوباره به حالت طبیعی برمیگشت. باز اونها فکر میکردن که آله خدایان ما چی شده است؟ از ما راضی شده است. خدایان ما از ما راضی شده است. تقریبا این در طول تاریخ بشریت انسان ها همین معتقدات دارند و داشتند در طول تاریخ بشریت. حتی در زمان فعلی هم انسان ها هستند که آتش پرست هستند، انسان ها هستند که گاو پرست هستند، درخت پرست هستند، انسان پرست هستند، ستاره پرست، آفتاب پرست، مهتاب پرست، سنگ و چوب پرستش میکنند. در قدیم زمان عین تصور بود که تحولات جهان صبغه دینی میدادن و بعد از او به پرستش از او میپرداختن و یا تعامل معتادشان به او انجام میدادن. این تصور انسان قدیم بود در رابطه به جهان علوی یا اخترشناسی یا فلک شناسی. اما با مرور زمان باز این تصورات و این افکار تغییر یافت که او انشاءالله در برنامه های آینده خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.